لطیف کاکام جزء انجمن شیرازی. هر کاری که مراسم کوثر، کار عموم، کار کشتارگاه، کار نانو، لطیف کاکامشو میگو، جلالت لیوانی و آقای ربای بهرنس و چند نفر بودن جزء انجمن اسرائیلای شیراز. یا کارشو خدایی بی، نه حقوقشو بی نه چیشو بی. گاهی از آمریکا یا پیلی اسیاشو میرسا ماهی $2,000 $3,000 توسط ربای بهلنس و توسط لطیف کهنباش و جلالت لیوانیشو میرسا. اسی بچه مدرسه یانو هفته ماه اتشو لباس بخره، کوش بخره، اتشو مستشو آجن برای اسی معده و انانو اسی بدبخت و بیچاره بیو تا انقلاب های گزارش شده است که یک پیلی از آمریکا میاد تسیار اسی انجمن اسرائیل شیراز یار از رادیو پخش بودی که ربای اسحاق بهلنس و لطیف کهنباش خودشون معرفی کنن به ستاد خبری. در عرض 24 ساعت خودشون معرفی کنن به ستاد خبری. لطیف میاد تفرا و لرز و ترد و خدا چکار کنم چطور بیوه اونانو بچهش لون اشمت معدن و ترو میکن بنامش وکالتش میده میگه بکنامش بیلیت هم میستون شو برکت بکن بیا ترو بشه طبیعی از طرف انجمن کارش درست شد که بیده شده که اگر شو میگرفت ممکن بود به اعدام برسه چون که یا از طرف مراسم کوثر هست که بچه 10-12 ساله 15 ساله 10 ساله بی هفته 10-15 نفر شو میرسه اسرائیل یا شو میرسه وین یا آمریکا یا کانادا امکانش رو میرسه. لطیف ترسی شبانه حرکتش که همه تیرو و شو مثلا ناصر کاکام همون که شو خوابی بلیتش شدتر که صبح پنجشنبه شب پنجشنبه ساعت 9:30 پرواز کن از وین میره همشتی خرید میکنم میشه $، میخوای تو یا بخشت بالا رو برای ناصر کاکام میشه بخرن میاتش. حالا که بودن سه شنبه بودن یعنی پس باش باید برکت کنن بشن وین شو میاد تسره و خورا کنانو جور بکنه دانو سبا صبحش چمدون و همش میبرن و ساعت 4:30 میشن فرودگاه چمدونش و چیاش و اساس و تشکیلات آجن میوه ساعت تقریبا 7:30 8 میاد تا 9:30 2 ساعت تفاوتش بود. ناصر کاکا میگه 2 ساعت همینجوری که میشنیم چه کار کنیم بید بشه فلاکت چایی با ما آوردن حتی ماشین بشیم یک قطع چبنانو بگیریم بشینیم یه چایی بخریم. حالا نگود که از شیراز شماره پرواز لطیف شده دارن هواپیما ستاد خبری که لطیف کهنباش از هواپیماش بکشه ندهد اش ببرن از ستاد خبری. ناصر و لطیف میرن چمنانو میشنن یه چایی بخرن همه تعریف علی برادی و خوشو میگی دوتاش باید خوب میشن علی چمنو نگاه ساعت میکنه میگه او ساعت 10 میان اون که میگه شما نیم ساعت دیر اندازید ساعت 9:30 پرواز از وین بودن شما نندازید هواپیماشته التماس خواهش اونان بعد ایشنید تا ساعت 11:30 یه پرواز دیگه میان از اصفهان میادش تو میبود وین تو هواپیمایی که یا بنا بودن بشه نخوشتتن یه نفر با ستاد خبری میشه میگه آقای لطیف کهنباش هرچی میگه لطیف کهنباش به کسی نیم بلیتی هست جاش هست جای لطیف کهنباش هست ولی خوش نیم خود لطیف نیم بی بگردی نیم تلفن میده تا ستاد خبری شیراز میگه لطیف کهنباش که توی پرواز بوده نیستش نیم چه کار کاری با اینانو
لطیف هم ساعت 11:30 میشه تا هواپیما میشه طبیعه. سباش از طرف رادیو پارس، رادیو شیراز اخطار میکنه که لطیف کهنباش هر چی زودتر خودش معرفی کنه به ستاد خبری. میان در خونش، میان در سرای لطیف، خیابون نوبار. می لطیف کهنباش رو چند روز پیداشتی رفته. ای بگرد. بعد میفهمیم که اشتنی هست. اگه حتی شیراز بیشو میگرفت دیرت، حالا که از بین اشتن سال 4 ساله فوق بوده. اگه این کو بیشو میگرفت یا لندن عادل آباد یا یه دامه بی. شما یه جاسوس اسرائیلی پیلد آمریکا میاد تحتیش به جاسوسی بکن. خداش مد که یه حتی چمنانو بگیرن یا چایی بخن، حتی چمنان خوب باشن دوتاشو. خدا رحمشوش کرده. همیشه نیت تو خدا به خدا رحم و مروتش خیلی خوبه.